با سلام، افشین هستم با 14مین قسمت از برنامه هفتگی اپوزیت. این برنامه به طور مستقل و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. در برنامه این هفته ابتدا به بررسی سخنان شنبه گذشته آقای روحانی رئیس جمهور منتخب مردم در دانشگاه تهران میپردازیم و بعد هم به مسئله اصلی این روزهای ایران که همون مذاکره با غرب و به خصوص آمریکاست پرداخته میشه. و در نهایت سعی میشه به پرسشی که هفته گذشته در برنامه طرح شد، یعنی چرایی مقاومت آقای خامنه‌ای از برقراری رابطه دوستانه با آمریکا، پاسخ داد. آقای روحانی روز شنبه هفته گذشته در یک مراسم نمادین در دانشگاه تهران حاضر شدند و سخنرانی مهمی ایراد کردند که به نظر برخی از آگاهان این سخنرانی مهمترین سخنرانی ایشون از ابتدای به دست گرفتن مسئولیت ریاست جمهوری تا کنون بوده. بدین معنی که ایشون در این سخنرانی به نکاتی برای اولین بار در تاریخ نظام مقدس اشاره کردند. تنها اقتصاد دانش بنیان نباید باشد، سیاست هم باید دانش بنیان باشد، فرهنگ هم باید دانش بنیان باشد، سیاست داخلی ما هم باید دانش بنیان باشد. حتی سیاست داخلی هم باید دانش بنیان باشد؟ چرا؟ دولت مدرن یعنی دولت دانش بنیان. در تمام رشته ها و در تمام بخش ها علم و دانش باید حاکم باشد. علم و دانش باید حاکم باشد؟ اونم تو نظام مقدس که ولایت مطلقه فقیه حاکمه؟ آخه چطور میشه علم و دانش رو حاکم کرد؟ علم و دانش زمانی میتواند حاکم باشد که در دانشگاه ما محیط آزاد نقد و اندیشه و اظهار نظر باشد. پس شما میدونین که این محیط آزاد نیست. شما میدونین که اشکال کار از کجاست. این باعث سرشکستگی یک دولت است که دانشجویش و یا استادش به خاطر بهانه‌جویی‌های عده‌ای دم فرو بندد. تازه خودشون که دم فرو نمیبندن، دم فرو بسته میشن. واقعا باعث سرشکستگی اون دولته. ولی اینجا من یه توصیه‌ای دارم برای شما آقای روحانی. به وزیر خارجه‌تون بگین که یه سری به زندان‌های ایران بزنن یا حداقل گزارشات نقض حقوق بشر ایران رو مطالعه کنن تا با این دانشجوهای دم فرو بسته شده آشنا بشن. نگن نمیشناسنشون. خوب نیست. خب حالا راه حل چیه برای اینکه دولت شما دچار این سرشکستگی نشه؟ این دولت فشارهای محفلی را بر دانشگاه نخواهد پذیرفت. هورا! آقا ما هر چی میکشیم از این فشارهای محفلی میکشیم. تازه کاش فقط به دانشگاه فشار می آوردن. باید دید این محفلا از کجا تغذیه میشن. عزیزان من، دانشجویان عزیز و بزرگوار، اساتید، مسئولین، وزرا، نمایندگان مجلس، اندیشمندان، فرهیختگان، شما بدانید اگر جو را امنیتی کردید، نفاق را توسعه دادید. آخه مشکل اینجاست، اونایی که همش میخوان جو و امنیتی کنن به وجود هیچ تفکر دیگه غیر از تفکر خودشون معتقد نیستن. برای همین هم به نفاق معتقد نیستن. یعنی هر کسی مثل اونا فکر نکنه نوکر بیگانه است و دشمنه. به هر حال آقای روحانی، ما امیدواریم شما بتونید در برابر فشارهای محفلی و اونایی که میخوان جو و امنیتی کنن بایستی. اما آقای روحانی در این سخنرانی به نکات مهم و قابل تأمل دیگه هم اشاره کرد که در نوع خودش در نظام مقدس بی سابقه بود. دولت در شرایطی کار خود را آغاز کرده است که با یک خزانه خالی با انبوهی از بدهکاری مواجه بوده است. با انبوهی از بدهکاری کارو شروع کردین؟
مثلا چقدر بود این بدهکاری؟ در گزارش هفته گذشته یک صندوق در دولت اعلام کرد که بیش از 50,000 میلیارد تومان از دولت طلبکار است. 50,000 میلیارد تومان بدهکاری؟ این فقط یک صندوق است و همونجا مسئول صندوق دیگری گفت که صندوق ما بیش از این از دولت طلب دارد. این 100,000 میلیارد یک گوشه ای از بدهکاری های دولت است. این 100,000 میلیارد تومان بدهکاری فقط یک گوشه ای از بدهکاری است؟ بله، ما رکورد زدیم. آها، از اون نظر یعنی دولت قبلی این گندو ببخشید یعنی این گلو کاشتن و این بدهکاری ها رو بالا آوردن برای دولت فعلی دیگه. بعد نیست یه سری بزنیم به سخنرانی 3 ماه پیش حضرت آقا ببینیم که نظر ایشون راجع به اون دولت چی بود. اونچه که من امروز باید عرض بکنم به دوستان، در درجه اول خدا قوتی است. انشالله که خسته نباشید. واقعا خسته نباشید. 8 سال کار کردید. یعنی چی 8 سال کار کردین؟ یعنی دیده شد، احساس شد، همه فهمیدن که رئیس جمهور محترم و همکارانشون در دولت حجم کارشون بسیار بالا و پرشتاب نسبت به همه دوره‌های دیگر بود و هست. یعنی حجم کار این دولت از تمام دولت‌های دیگه بیشتر بوده و هست؟ یعنی رهبر فرزانه داره از دولتی که فقط یک گوشه ای از بدهکاریاش این 100,000 میلیارد تومان بوده و این تازه فقط یک گوشه ای از همه گلکاری‌های دیگه‌اش بوده اینجوری تعریف و تمجید میکنه. فقط 3 ماه پیش. خب این 100,000 میلیارد تومان مال کی بوده؟ از کیسه کی رفته؟ آیا اون کسایی که مسئول به وجود اومدن این بدهکاری بودن و اون کسایی که سرپوش روش گذاشتن نباید بیان جواب پس بدن به ملت؟ بگن برای چی این اتفاق افتاده؟ بیان توضیح بدن بگن این 100,000 میلیارد چی شده؟ حداقل یه معذرت خواهی خشک و خالی بکنن. از اینجا به بعد برنامه به مسئله دیپلماسی و مذاکرات میپردازیم. خب مشکل اصلی کشور الان چیه؟ چرخه معیوب اقتصاد. من همه نگرانی متوجه اقتصادش. در عرصه مسائل اقتصادی اولین اولویت مسائل اقتصادی مردم. توطئه دشمن امروز متوجه به اقتصاد ماست. بله، اقتصاد ماست. خب بیشتر این مشکلات اقتصادی به غیر از گلکاری دولت قبلی ناشی از چیه؟ تحریم تحریم هاست. تحریم ها. بله، تحریم ها بی اثر نبود. تحریم. خب حالا کی بیش از همه تأثیر داره تو برداشتن این تحریم هایی که بی اثر هم نبوده؟ اون کسی که بیش از همه تأثیر داره آمریکایی‌ها هستن. آمریکایی‌ها. پس باید در به مذاکره و دیپلماسی با آمریکایی‌ها باز بشه. اما قبل از اینکه به این مسئله باز شدن در به مذاکره و دیپلماسی با آمریکایی‌ها بپردازیم، توجه به یه نکته ضروریه. اونم این که در کشور در حال حاضر 2 تفکر در این زمینه وجود داره. تفکر اول و تفکر دوم یعنی تفکر تکبیر مرگ بر سر دادن و تفکر کف و سود. همتون هم میدونین که کدوم تفکر به کی مربوط میشه. در این قسمت برنامه میخوایم منطق این تفکرات رو با هم مقایسه کنیم. منطق داریم و با منطق میگوییم مرگ بر آمریکا. همونطور که ملاحظه فرمودین منطق دارن. حالا بریم ببینیم که منطق آقای احمد خاتمی که نماینده و سخنگوی آقای بزرگ هستن و اون تفکر رو اینجا نمایندگی میکنن چیه؟ در هر توطئه‌ای که علیه ایران اسلامی شکل میگیره
یک پای ثابتش امریکا هست. البته طبق عرف این دست از متفکرین، آقای احمد خاتمی مشخص نمی‌کنه که کی و کدوم توطئه آمریکا و چطور ثابت شده که توطئه آمریکا بوده. اما به هر حال در برابر این منطق یه منطق دیگه هم وجود داره. جهانی شدن را باور کنیم. ما باید همبستگی و همزیستی مسالمت آمیز با همه کشورهای دوست و یا حتی با همه کشورهای جهان به صورتی داشته باشیم. یعنی حتی با کشورهای دشمن هم باید همزیستی مسالمت آمیز داشته باشیم. و اما منطق گروه مقابل در برابر این منطق مبنا اینه امریکا شیطان بزرگ است. اینو امام فرمود یا نه؟ اینو همه شنیدن. امام در آخرین پیامی که برای حجاج دادن 46 بار از امریکا با نفرت یاد کردند. همینی که تو یه پیام 46 بار اظهار نفرت بشه نشان از منطق والا و شخصیت ملکوتی نویسنده اون پیام داره. این که هیچ. حالا ببینیم که تفکر مقابل این منطق چی میگه. ما در دنیایی زندگی میکنیم که دروازه ها به صورت سابق، دیوارها به صورت سابق، مرزبندی ها به صورت سابق وجود ندارد. ما یعنی اگرم سابق یه چیزی میگفتیم الان میتونیم دیگه نگیم چون مرزبندی ها عوض شده. اما منطق اون یکی تفکر میگه وزارت خارجه ما کار خودشونو کنن، هر کسی وظیفه خودشو داره. ما معتقدیم اتفاقا این شعارها مشت مسئولان ما رو پرتر میکنه و میتوانند با قدرت بیشتری با آمریکا مقابله کنند، برخورد داشته باشند، حتی به نفع سیاست دیپلماسی کشور ما هم هست. آهان، یعنی در همون هنگ که وزارت امور خارجه داره رایزنی میکنه با آمریکایی ها تا تحریم ها رو از روی ایران بردارن یا مثلا فلان شرکت نفتی آمریکایی بیاد تو ایران سرمایه گذاری کنه، شما اونجا یعنی تو ایران آرزوی مرگ آمریکا رو بکنی، همه تلویزیون پخش بشه. تازه این کمک میکنه به نتیجه بهتر مذاکرات. عجب منطقی. همه اشتباهات ما در سالهای گذشته این بود که در اقتصاد و سیاست خارجی دانش بنیان نبودیم، از دانشگاه استفاده نکردیم، از متخصصین و صاحب نظران بهره نبردیم. بله، البته بهای این اشتباهات رو در تمام این سالها مردم ایران پرداختن، هنوزم دارن پرداخت میکنن. ولی اصولا حالا که شما فهمیدین که دانشگاهیان و متخصصان باید وارد این امور بشن، چه احتیاجی به کسب اجازه از اون یکی تفکر است؟ خب بریم مذاکره کنین دیگه. پرونده امریکا دست آغاز بوده و هست و خواهد بود. در این عرصه حرف آخر رو فقط مقام معظم رهبری خواهد زد. ولی ایشون که خودشون قبلا گفته بودن من دیپلمات نیستم. بله، همونطور که ملاحظه فرمودین مهمترین پرونده دیپلماسی کشور که سرنوشت یه ملت به اون پیوند خورده در دست کسی که خودش هم میدونه دیپلمات نیست و از دیپلماسی چیزی سر در نمیاره. میدونین چرا؟ چون این نظام مقدسه. البته پاسخ تفکر مقابل هم در برابر این ادعا در نوع خودش شنیدنیه. به همه دستگاه‌های امنیتی و از جمله وزارت اطلاعات اعلام می‌کنم راه را برای این دیپلماسی باز کنید. دستگاه‌های امنیتی که به همون نیروهای فشار محفلی مربوط میشن، یعنی همشون از یه خانواده‌ان. اجازه بدین راه این دیپلماسی باز شه. اما اصولاً چی گیر مردم ایران اومده از این دشمنی با آمریکا در تمام این سالها؟ به غیر از این که تولید نفت ایران که محل اصلی درآمد کشور به حساب میاد به کمتر از نصف تنزل پیدا کرده،
به غیر از اینکه محدودیت‌هایی که در عرصه علم و صنعت به وجود اومده، دسترسی ایران رو به تکنولوژی روز دنیا سخت‌تر و پرهزینه‌تر کرده و همه اینها تأثیر ویران کننده خودش رو روی اقتصاد ایران گذاشته. تصور دلار 7 تومانی مثل تصور یک افسانه است، در صورتی که همین دلار آمریکا در کشورهای دیگه حاشیه خلیج فارس مثل امارات و عربستان کماکان با همون نرخ سابق خودش معامله میشه. از طرف دیگه دوستی با آمریکا به ضرر کیه؟ واقعا رقیب اصلی ایران در منطقه کیه؟ که اصلاً از برقراری این رابطه خوشنود نیست. روسیه رقیب اصلی ایران در تولید گاز و صادرات اون به کشورهای همسایه است. روسیه بیشترین نفت رو از دشمنی ایران با آمریکا میبره. از یک طرف در مذاکرات خودش با آمریکا بر سر پشتیبانی یا عدم پشتیبانی از ایران از آمریکایی‌ها امتیاز میگیره و از طرف دیگه در شرایط تحریم ایران میتونه اجناس و حتی تکنولوژی از رده خارج و دست چندم خودش رو با قیمت چند برابری به ایران بفروشه. و از طرف دیگه آقای خامنه‌ای با بی‌تفاوتی در برابر کشتار مسلمانان در چین و روسیه در تمام سالهای گذشته عملاً ثابت کرد که آرمان دفاع از حقوق مسلمانان جهان یک آرمان آبکی است. حذف شعار مرگ بر شوروی بعد از روی کار آمدن آقای خامنه‌ای و ایجاد روابط صمیمانه و بحث برانگیز با روسیه در سالهای اخیر در کنار اصرار به دشمنی با آمریکا باعث طرح شدن این سوال میشه که آیا آقای خامنه‌ای رابطه خاصی با روسیه داره یا اینکه فقط به دلیل دشمنی و کینه شخصی با آمریکایی‌ها و آشنا نبودن با مناسبات منطقه‌ای و حتی اهمیت ندادن به منافع ملی ایرانیان این گونه به نفع دشمن تاریخی و منطقه‌ای ایران عمل میکنه. و آخرین خبری که این هفته بهش میپردازیم مسافرت آقای ظریف به همراه تیم مذاکره کننده هسته‌ای ایران برای ادامه مذاکرات هسته‌ای با 5+1 به ژنو بود. این مسافرت 2 نکته داشت. نکته اول این که ما معتقدیم که این بازی میتواند بازی باخت باخت باشه، مثل بازی که تا حالا ادامه دادند، یا بازی برد برد باشه. چه در باخت باخت و چه در برد برد فقط یک نفره که داره میبازه یا میبره. بدین معنی که آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها که تحریم نبودن و مردمشون زیر فشار اقتصادی ناشی از تحریم زندگی نمی‌کردن. بنابراین این ما بودیم که تا حالا به دلیل پاره‌ای از سیاست‌ها در حال باختن بودیم و از الان به بعد امیدواریم که ببریم. اما نکته اینجاست که کی پاسخگوی اون باخت هاست؟ نکته بعدی. البته تمام این اتفاقاتی که افتاد برای آنها جدید بود و دوستان من در 5+1 عرض کردم این اتفاقات براشون جدید بود و آنها نیاز دارند که به فاکتورهای پیشنهاد ما بیشتر به اصطلاح دقیق بشوند، از آن قبلا اطلاع نداشتن. ایران پیشنهادهای جدید برده و مطرح کرده، یعنی اینکه غرب خواسته‌هاشو عوض نکرده و این ایرانه که مجبور به پذیرش اون خواسته شده و الان پیشنهادهای جدید برده. به زبان دیگر حاصل کار تمام این 7-8 سال گذشته که خود آقا به این مذاکرات ورود کرده بودن و نمایندگان خودشونو به این مذاکرات میفرستادن چیزی جز تحمیل هزینه‌های بیشتر روی دوش مردم ایران نبوده. امیدوارم از برنامه این هفته راضی بوده باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از شما. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. اگر کسی تمایل به حمایت از برنامه از طریق پخش آگهی در خلال برنامه در تلویزیون اندیشه داره، میتونه از طریق صفحه فیسبوک برنامه با من تماس بگیره. تا برنامه بعد همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.